سلام، خوش اومدید به این قسمت از برنامه وقت سفر. اگه میخوای همه چیزی در مورد سفر به ایروان و کشور ارمنستان بدونی، از پرواز 1.5 ساعته از ایروان به تهران تا سفر زمینی 24 ساعته با اتوبوس، اگه بخوای قیمت ها رو بدونی، قیمت خوردنی و نوشیدنی داخل شهر، فضای داخل شهر، پاساژهای خوب، بازارهای بد و قیمت خرید از شهر ایروان، اگه هر چیزی میخوای در مورد شهر ایروان بدونی، پس به ایروان، پایتخت ارمنستان، خوش اومدید. همه چیز از اینجا شروع شد که بعد یه تایم سخت کاری یهو دیدم که یه هفته تعطیل دارم و واقعا بینش برنامه قبلی گفتم ایروان، چرا که نه. بعد از اینکه تصمیم شد بریم ارمنستان، خب من اولین کاری که میکنم همیشه میرم توی گوگل مپ سرچ میکنم، هتل‌های خوب ایروان رو سرچ کردم و نظرات رو میخونم، مخصوصا عکسایی که خود مسافرها گذاشتن رو میبینم. بعد از یه جستجوی کوتاه خیلی برام جالبه که زود هتل سنترال هتل من پیدا کردم توی ایروان و از یکی از سایت ها هم هتل رو رزرو کردم برای 5 روز و هم بلیطامو گرفتم. واقعیتش اگه بخوام بگم، قبل از اینکه بلیطا رو بگیرم اصلا هیچ پیش زمینه راجع به ایروان نداشتم. یعنی چیزی که توی ذهن من بود یک شهری بود با یه بافت خیلی قدیمی که نزدیک به مثلا فرهنگ شوروی باشه و روسیه مثلا 20 سال پیش. این ارمنستان، اینم ایروان، شهری که برای ما بریم توش بگردیم. این پرچم ارمنستانه، این نشان ملی ارمنستانه، واحد پولشون درامه که خب این بعد توی سفر هر جایی که هر پولی خرج کنم توی این کشور براتون می‌نویسن و همه رو هم به درام می‌نویسن، بخاطر اینکه توی هر زمانی که شما دارید این ویدیو رو می‌بینید بتونید تبدیلش کنید به تومن و به اون عدد واقعی برسید. این ارمنستانی که می‌بینید از شمال به گرجستان میرسه و از جنوبش به ایران، از شمال غربی و غرب به ترکیه میرسه، از جنوب شرقی و شرق هم به جمهوری آرتساخ. آرتساخ همون منطقه قره باغه که همیشه میشنویم بابت این منطقه با آذربایجان تو جنگن متاسفانه. از شمال شرقی و جنوب غربی هم باز به آذربایجان میرسه، جنوب غربیش که نخچوان میشه، منطقه نخچوان، شمال شرقیش هم که خود کشور آذربایجان. تو تایمی که من می‌خواستم بلیط رو بگیرم، چون توی تابستونه سفرها زیاده، به خاطر همین بلیط کمه و تهران به ایروان هم پروازهای زیادی فکر نمی‌کنم داشته باشه. به خاطر همین برای پرواز رفت، یعنی برای رفت اصلا نتونستم پرواز بگیرم و بلیط اتوبوس گرفتم. از یه طرف خیلی بهتره، چون میتونیم تمام طبیعت مسیر رو ببینیم و تقریبا هزینه سفرمون 1/15 یا شاید 1/20 میشه نسبت به بلیط هواپیما. ولی از طرف دیگه 24 ساعت مسیره. این 24 ساعت شامل هم مسیره، هم معطلی که مطمئنا لبه مرز خواهیم داشت. از اونجایی که ما آدمای خوش سفری هستیم فکر نمی‌کنم مشکلی داشته باشیم و از اونجایی که اتوبوسش VIP فکر می‌کنم که سفر سختی نباشه. ولی برای برگشت چون هم مطمئنا آدم خسته است و تمام خستگی میمونه تو تنش اگه بخواد 24 ساعت تو مسیر باشه، هزینه بیشتری، ولی پرواز آرمنیا ایروی رو بگیرم برای برگشت از ایروان به تهران. قیمت رفت برگشت رو برای شما نمی‌نویسم چون خب خیلی مطمئنم بالا پایین زیاد داره. به نظرم هر جفتش رو استعلام بگیریم ببینید با اتوبوس رفت چقدر میشه، با هواپیما چقدر میشه، اصلا بلیط هست و برگشتم به همین صورت. ولی واقعا پیشنهادم برای برگشت با پروازه. ساعت 9 صبح اسنپ گرفتیم تا بریم به سمت ترمینال غرب. وقتی رسیدیم به ترمینال غرب خب خیلی شلوغ بود، به خاطر اینکه یه تایمی بود که بعضی از ایرانی‌ها می‌خواستن سفر کنن به عراق. بعد هم شرایطی گفتم اکثر اتوبوس‌ها رفتن به عراق کرایه شده بودن، به خاطر همین به ما گفتن که چند ساعت هم تأخیر دارید تا اتوبوس ما برسه و آماده بشه واسه رفتن. اینجا بهتون بگم که خب توی تهران اصلا نمیتونید پول ارمنستان رو پیدا کنید، خیلی سخته، پس بهتره با خودتون دلار ببرید. اگه میدونستم چقدر تأخیر داریم 100% میخواستم برام صرافی و دلار تهیه کنم، چون بنزی که میخواستم نگرفته بودم.
ولی خب خیلی جواب درسته به من ندادن، پس ترجیح دادیم یه ذره توی خود ترمینال قبل بچرخیم، یه ذره خوراکی بگیریم، خوراکی بخوریم و منتظر باشیم تا اتوبوسمون آماده بشه. در نهایت ساعت 2 این اتوبوس VIP ما صندلی راحتی داره، مثلا ما که اون دو تا صندلی جلو گرفتیم و فضای جلوی پای زیاد، جلوی هر کسی هم LCDه که کلی فیلم و بازی و موزیک داره، میتونیم هدست کنم وصل کنیم بهش و صداشو بشنویم. بالاخره اتوبوس ما از ترمینال قبل افتاد و دیگه افتادیم تو جاده. چند ساعت اول جاده خب خشکه و اصلا چیزی برای دیدن نداره، ترجیحاً همون بهتره که با دیدن فیلم سرتون گرم کنیم. من یه تایمی رو یک دو تا فیلم دیدم، یه تایمی رو موزیک گوش کردم و اینم بگم که راننده ها 3-4 نفر بودن که هر چند ساعت عوض میکردن که خسته نشن. تو مسیر چند جا وایستادیم که حالا خوراکی بگیریم، نمیدونم نهار بخوریم و غیره. من هم دیگه کم کم خسته شدم و یه چند ساعتی خوابیدم. وقتی بیدار شدم دیدم هوا تاریک شده، ساعت نزدیک 11 بود و ما هم رسیده بودیم به شهر تبریز. تو شهر تبریز وایسادیم برای خوردن شام و خب طبق معمول چیزی که از همه چیز امن‌تره برای خوردن توی رستوران که نمیشناسی جوجه کبابه، چون میتونی حداقل مرغه و یه جوجه گرفتیم که جاتون خالی. بعد از یه تقریبا 40 دقیقه وایستادن افتادیم تو جاده، ولی من تقریبا خوابیدم تا جایی که چشامو باز کردم جاده‌ایه که دو لاینه شده و معلوم بود که داریم نزدیک میشیم به مرز. این هم از مرز نوردوز، جایی که ما قراره از اینجا وارد ارمنستان بشیم. داخل بخش ایرانی مرز نوردوز اصلا من فیلم نگرفتم، به خاطر اینکه خب انقدر اولی که یه سری کارا بود باید عوارض خروج پرداخت میکردم و مورد دیگه چون من یه ذره قبل از اینکه بریم هم حالت سرماخوردگی داشتم، یه سری قرص و اینا با خودم داشتم، ولی خب کاملا وسیله‌هامو گشتم چون ارمنستان خیلی روی قرص‌های مختلف حساسه و شما حتی استامینوفن هم همراه خودتون داشته باشین ممکنه به عنوان جرم حساب بشه. پس سعی کنین قبل از رفتن به ارمنستان پاک برید، یعنی حتی استامینوفن هم همراهتون نداشته باشین. و بعد از اینکه گیت ایرانی رو رد کردم از روی یه پلی رد میشیم که مرز ایران و ارمنستان رو با رود ارس مشخص کرده. یه پل خیلی جالب که این برش شما پرچم ایران رو میبینید با نور درست شده، قشنگ از روی مرز رد میشیم و اون برم پرچم ارمنستان. اینجا نقطه صفر مرزی. 4-5 دقیقه پیاده روی میکنید تا به گیت گذرنامه ارمنستان برسید. مهر ورود ما رو بدون هیچ مشکلی زدم و ما اومدیم داخل پاسگاه نوردوز بخش ارمنستان شدیم. داخل اونجا من فیلم خاصی نگرفتم، فقط به شما اینو بگم که اونجا خیلی ها هستن میخوان به شما سیم کارت بفروشن، قیافه‌هاشون شبیه روساست، مدل موهاشون شبیه روساست، ولی با شما فارسی میگن که اگه مثلا سیم کارت میخوای بفروشیم. اصلا این کارو نکنید، شما به هر حال جلوتر سیم کارت میبینید با قیمت خیلی بهتر. اگه اونجا بخرین عملا رفته تو پاچتون. من فقط چون فکر میکردم شاید به پول احتیاج پیدا کنم اینجا یه $100 چنج کردم، صرافی هستش. من پیش بینی میکرده بودم که شاید 6 ساعت حتی شاید شنیده بودم بیشتر بازرسی اتوبوس طول میکشه، ولی خدا رو شکر اتوبوس ما شاید یه چیزی حدود 3 ساعت و نیمه بازرسیش انجام شد و ساعت تقریبا دیگه 7 صبح بود که مسیر ما تو جاده‌ای که توی کشور ارمنستان بود به سمت پایتخت این کشور ایروان شروع شد.
چیز در مورد همسفرامون توی اتوبوس به شما بگم. این وقتی گفتم که میخوایم با اتوبوس بریم، خیلی گفتن در کجا میدونی سیفه، از کجا میدونی که خوب مسیر همسفرها به چه شکلن، نمیدونم خوب باشن بد باشن. خدا رو شکر از لحظه‌ای که من وارد اتوبوس شدم خیلی راحت شد، چون همه از هموطنای ارامنمون بودن و تو اون تایمی هم که ما هم چند ساعتی که توی ایستگاه منتظر بودیم تا اتوبوس از گیت رد شه، تقریبا با هم دوست شدیم و یه سری بازارها رو به من معرفی کردن. آقایی که تصویر می‌بینید که الان خوابن، لطف کردن چند تا بازار رو به من معرفی کردن. در مورد جاده اگه بخوام برای شما بگم، فکر می‌کنم یه ذره جاده‌های ایران امنیتش بهتر بود. یعنی گارد ریلایی که توی جاده‌های ارمنستان بود به نظرم کم بود، ولی خب خدا رو شکر این راننده‌ای که اینجا نوبتش شد و نشست پشت فرمون به نظرم راننده حرفه‌ای‌تری بود نسبت به همشون. بقیه‌شون هم بد نبودن، ولی این خب حرفه‌ای‌تر به نظرم می‌رسید. با اینکه جاده مه شد، ما مه رو رد کردیم و افتادیم بالای ابرها، ولی خب خوب رانندگی کرد. تو مسیر همینطوری که به سمت ایروان میرفتیم از شهرها و روستاهای مختلف رد میشدیم. بذاریم براتون پول ارمنستان بگم. درام. از اینجای سفر به بعد هر جایی که من هزینه بکنم براتون می‌نویسم که یه ذره با مدل هزینه‌ها آشنا بشین. همه رو هم به درام براتون می‌نویسم که واحد پول ارمنستانه. پس اگر می‌خواین که دقیقاً بدونید الان این هزینه این کار یا این بلیط یا مثلا این غذا یا این خرید چقدر میشه، به نظرم بهتره که کنار دستتون یه دونه تبدیل درام به تومن داشته باشین که به روز بتونید متوجه بشین چه هزینه‌ای داره این کار. اولین جایی که اتوبوس نگه داشتم و صبحونه بخوریم یه رستوران بود به اسم قرون، اگه اشتباه نکنم. فکر میکنم اکثر تورا هم همینجا واسه صبحونه وای میستن. صاحب این رستوران و گارسوناش ایرانی بودن و این رستوران واسه یه نفر ایرانی بود. قیمتا تقریبا بالا بود، معلوم بود که داره گرونتر حساب میکنه چون طرف مجبوره فقط اونجا غذا بخوره یا صبحونه بخوره. ما اینجا یه صبحونه حالا خیلی مفصل هم نه خیلی معمولی گرفتیم و برای این صبحونه 2200 درام پرداخت کردیم. جلوی در رستوران یک ماشین هم بود که برای فروش سیم کارت اعتباری بود. من یکی از پکیجش رو انتخاب کردم که 2800 درام بود و پاسپورت هم بهش دادم تا برام سیم کارت صادر کنه. خوبیش این بود که با خریدن این پکیج علاوه بر اینکه شما 5 گیگ اینترنت داشتیم، نرم افزارهای دیگه مثل واتساپ، اینستاگرام یا خیلی نرم افزارهای دیگه میتونستیم با حجم رایگان استفاده کنیم که این خیلی عالی بود. و وقتی ما صبحونه رو خوردیم افتادیم تو جاده، دیگه داشتیم اتوبانی رو طی می‌کردیم که میرسید به شهر ایروان. حدود ساعت 3 رسیدیم به ریپابلیک اسکوئر ایروان یا یروان به قول خودشون و از اونجا تا هتل ما هم راهی نبود. تقریبا 2 دقیقه پیاده رفتیم تا رسیدیم به سنترال هتل، یه هتل 4 ستاره. برخورد پرسنل در وقت بود خیلی خوب، خیلی دوستانه. اتاق ما تحویل دادن. اتاق بزرگ و تمیز
هزینه هتل براتون نمی‌نویسم، چون شما باید نگاه کنید به مدلی که دوست دارین سفر کنید، نسبت به بودجه‌تون، نسبت به شرایطی که دوست دارید. فقط هتلی پیدا کنید که امنیت شما توش تضمین باشه و سفر راحتی داشته باشین. خب نسبت به اون میتونید این رو هم، یعنی هزینه هتل رو حتما به هزینه‌هاتون باید اضافه کنید و ببینید چقدر برای شما هر شب هزینه داره. من خودم این هتل رو برای 5 شب و 6 روز گرفتم و صبحونه هم داره این هتل. خیلی وقت رو تلف نکردیم. بعد از اینکه دیگه پولا رو گذاشتیم تو گاف صندوق و وسیله‌هامون رو گذاشتیم تو جاش، از هتل زدیم بیرون. هتل ما موقعیت مکانی خیلی خوبی داشت، یعنی ما با یه ذره پیاده روی میتونستیم برسیم به یکی از خیابون‌های اصلی ایروان که به اسم خیابون شمالی. من دیده بودم توی گوگل مپ و میدونستم که اینجا جایی که برندهای مختلف هستن، فروشگاه‌های مختلف هست، رستوران‌های مختلف هست و قلب شهر شاید بشه گفت اینه، مثل یه خط وسط شهر رفته بالا تا به آمفی‌تئاتر ایروان برسه و جاهای دیدنش. یه ذره که راه رفتیم دیدیم خب تقریبا ساعت دیگه شده بود 5:30 و ما هنوز نهار نخوردیم. پس یه رستورانی به نام گوستو که دیدیم و از ظاهرش خوشمون اومد رفتیم داخل و جای شما خالی یه پیتزایی سفارش دادیم. غذای رستوران باحال بود، پیتزاش هم خوب بود، ولی البته 100% پیتزای ایرانی خیلی خوشمزه داره، ولی پیتزای هم خوب بود. برای ناهار ما اینجا یه پیتزا گرفتیم، یه آب معدنی و یه آبجو که هزینه شد 7000 درام. این خیابون شمالی زنده، رفت و آمد، موزیکای مختلف. اکثرا آدمایی که اینجا بودن جوانای زیر 20 سال، همشون خوشحال، همشون قیافه‌شون خندون، معلومه که حالشون خوبه و قشنگ سرزنده است. این سریع اسمش پاپیدوس بود. هنوز که هنوزش هیچی نفهمیده دقیقا این می‌خواستیم پاپیدوس چیکار بکنیم ازش. ما یه ذره تو بازاره گشتیم، مغازه‌های مختلف رو نگاه کردیم، خیابون شمالی رفتیم به سمت شمال تا رسیدیم به فریدوم اسکوئرشون یا میدون آزادیشون. تو روزی که ما اینجا بودیم یه سری فستیوال انگار داشت برگزار می‌شد، موسیقی‌های مختلف. این ساختمان قشنگی هم که توی این فریدوم اسکوئرش رو می‌بینید یه جورای خود همون اپرای ملی ارمنستان هستش. دیگه
چون خیلی پیاده روی کرده بودیم 2 شیرمرغ گرفتیم از دکه‌هایی که پشت اون اپرای ملی بودن. باز یکم پیاده روی کردیم به یه رستوران رسیدیم به نام تومانیان شاورما اگه درست بگم اسمشون، و یه سری بستنی دستگاهی داشت که خیلی هوس‌انگیز بود. یه ذره پیاده روی کردیم، چند تا سوپرمارکت رو دیدیم، داشتیم مسیر میرفتیم تا رسیدیم به یه رستورانی به اسم رستوران فصل‌ها سیزنز. ساعت تقریبا 9:30 شب بود، ولی ما انقدر نهار رو دیر خوردیم و خوراکای مختلف خورده بودیم که خیلی میل به شام نداشتیم، ولی انقدر رستوران قشنگ به نظر می‌رسید که گفتیم حتما باید یه روز بریم اینجا. بعد از رد کردن رستوران و کافه سیزنز رسیدیم به یه جایی به اسم داین آکوار پارک که اینجا موزیک پخش میشد و رقص نور و آب بود. یه چیزی تو مایه پارک آبادیش خودمون بودش و مردم هم وای میستادن و نگاه میکردن، لذت میبردن. چیزی که میتونم راجع به اولین روزی که توی ایروان بودیم بگم اینه که کلا دید من عوض شد. یعنی اون چیزی که من فکر میکردم یک شهری باقی مونده از شوروی که همه چیزش قدیمیه، کاملا با چیزی که من فکر میکردم فرق میکرد. این شهر یه شهر زنده، شهر شیک، مردم بسیار خوشحال، سرزنده و چیزی که مردم بود خیلی احساس میکنم سعی میکردن به سمت آمریکایی‌ها بیشتر برن، به سمت اروپایی برن و به سمت آسیایی و مثلا روسیه. و یه چیز جالبه دیگه این که وجود داشت این بود که پر بود از توریستای روس. دیگه ساعت داره نزدیک 10 میشه و ما هم کم کم برمیگردیم به سمت هتل. تو مسیر یه سری مغازه‌ها و کافه‌های مختلف رو دیدیم. قسمت اول سفرنامه ما به ایروان همینجا تموم میشه. مرسی از اینکه برنامه وقت سفر رو دیدید. ممنون میشم اگه لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید و حمایت کنید از ما تا بتونید برنامه بیشتری براتون درست کنیم. شما برنامه وقت سفر رو از چنل رادیو فرهنگ میبینید. اینجا دکمه هستش که میتونید با سابسکرایب کردن ما رو دنبال کنید و قسمت‌های بعدی رو ببینید. همینطور شما اینجا لینک قسمت دوم برنامه سفر به ارمنستان میبینید که روز 3 و 4 سفرمون میشه. مطمئنا قراره کلی جای دیدنی بریم، کلی بازارهای مختلف میخوایم بریم و هزینه‌ها رو برای شما بنویسیم، قیمت‌ها، رستوران‌های مختلف. پس فعلا تا قسمت بعد خداحافظ.